در یکی از آیات بسیار زیبای قرآن می‌فرماید و اذا سألک عبادی عنی فانی قریب. وقتی که بندگان من از تو سوال میکنن از من، بهشون بگو من نزدیکم. اجیب دعوت الداعی اذا دعانه، من دعوت کننده رو اجابت میکنم وقتی که منو دعوت میکنه، ازم چیزی میخواد. فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، اونها هم حرفایی که من میزنم جواب بدن. من چجور جوابشونو میدم؟ اونا هم من صداشون میزنم جواب بدن و به من ایمان بیارن. خب این اگر شرط برای استجابت هست که منم به خدا جواب بدم و ایمان بیارم، این شرط چجوری محقق میشه؟ فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی. من حالا برم یک کاره، یه راه طولانی رو برم که برم ایمانم رو به خدا مثلا تقویت کنم، زیاد کنم، بعد برگردم. امام صادق علیه السلام راه رو کوتاه کرده، میفرماید فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، مردمم به من ایمان بیارن. یعنی این یعلمون انی اقدر علی ان اعطیهم ما یسألونی. وقتی داره دعا میکنه این تو ذهنش باشه که من قدرت دارم جوابشو بدم. اینقدر میتونی فکر مثبت درباره خدا داشته باشی. این میشه شرط استجابت دعا. وقتی داره دعا میکنه این تو ذهنش باشه که من قدرت دارم جوابشو بدم. ولی یؤمنوا بی یعنی تو قبول کن خدا میتونه. همینو بیار تو فکرت. یعلمون انی اقدر، این تفسیر امام صادق علیه السلام. تو ذهنشون میارن خدا قادره. توجه کردی؟ ذهنتو متوجه این معنا کردی؟ در روایت داره بنده ای بگه لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم، خدا میفرماید حوائج بندمو بدید. ملائکه میگن آخه طوری نشده، چی شده؟ مگه این دعا کرد؟ مگه این شایستگی پیدا کرد؟ چی شد آخه؟ مگه چی کار کردین؟ خدا میفرماید در ادامه این روایت هست، خدا میفرماید مگه نمیبینید؟ گفت هیچ کس جز من زور نداره، قدرت نداره، فقط من میتونم تو عالم هر کاری انجام بدم. گرفتاریای بندمو برطرف. یعنی ما به ذهنمون جز این خطور نکنه که خدا میتونه. ولی یؤمنوا بی یعنی تو قبول کن خدا میتونه. همینو بیار تو فکرت. این میشه شرط استجابت دعا.